سلام به شما دوستای گلم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه و هر کجایی که هستید تنتون سالم باشه. دوستای گل من، امروز اومدیم با آموزش یک بامیه خیلی خوشمزه و راحت. امیدوارم که این بامیه رو درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. تو شیشه‌ای و خوشمزه هستش. با ما همراه باشید که شما بافتش هم ببینید چطوره. یک پیمانه دو پیمانه شکر، یک پیمانه آب، زعفران ساییده شده و گلاب، لیمو، یک سر قاشق. گلاب و زعفرون رو الان بهش اضافه نمی کنیم، میذاریم اینا یک کم به قوام بیاد، بعدن گلاب و زعفرون اضافه میکنیم برای اینکه عطر گلابمون بمونه. موادمون رو روی حرارت میذاریم. ما برای درست کردن بامیه اول باید شربتمون رو آماده کنیم، چون ما احتیاج داریم که 2 قاشق از این شربت رو به بامیه‌مون اضافه کنیم. خب دوستان، 1 قاشق گلوکوز رو زمانی که شکرمون حل شد به موادمون اضافه میکنیم. خب ببینید دوستان، الان شربتی که ما گذاشتیم داره حباب میزنه. الان یعنی که به غلظت خوبی که میخواستیم رسیده. الان زمانی هستش که ما باید گلاب و زعفرون رو بهش اضافه کنیم. 1/3 گلاب و زعفرون رو بهش اضافه میکنیم. یک کم غل بزنه، بعد خاموشش. دوستای گل من، ببینید به حباب افتاده. این به غلظتی که میخواستیم رسیده. شما میتونید یکم از مایه رو وسط 2 تا انگشتاتون برای قوامش بگیرید. قشنگ متوجه میشید بعد زمانی که به قوام میاد، فقط شیرتون شل نباشه. خب اونو خاموش میکنیم تا شربتمون یک کمی خنک بشه. درست کردن خمیر بامیه. ما احتیاج داریم به 1 استکان و نصفی آب، 1 استکان و نیم آب میریزیم. کره یا روغن مایع به اندازه 2 قاشق. 1 2 شربت باری که آماده کردیم میزنیم به اندازه 2 قاشق. و میذاریم روی حرارت تا به جوش بیاد و غل بزنه. آرد رو به یک باره به موادمون اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم تا گلوله های آرد باز بشه. دوستای گلم، آردمون تمام با مایعی که داشتیم مخلوط شد و یه خمیر 1 دسته. حالا اینو روی حرارت میذاریم با حرارت خیلی کم. یک کمی حرارتش میدیم تا بوی خامی آرد از بین بره. مدام هم میزنیم.
دوستای گلم ما 5 دقیقه اینو داغ زدیم و الان دیگه آماده. میذاریمش کمی خنک بشه برای تخم مرغ زدن و مراحل بعدش. موادمون رو به ظرف انتقال میدیم، پهنش میکنیم تا خنک بشه. تخم مرغا رو دونه دونه بهش اضافه میکنیم. ما اینجا 2 تا تخم مرغ داریم. تخم مرغ دوم اضافه میکنیم. اینجا یک کمی وانیل اضافه میکنیم. یک سر قاشق بیکینگ پودر. خب حالا رو توی قیف میریزیم. از این سر ماسور استفاده کردم برای بامیه. برای اینکه پلاستیک ما پاره نشه من از این پلاستیک دیگه استفاده میکنم. من اینجا یک کمی توی ظرف چربش میکنم. همه مورد نظرم روغن میریزم چون باید بامیه ها توی روغن شناور باشه. قیچیمون هم یک کمی چربش میکنیم. خب شروع میکنیم. من چند مدل بامیه رو براتون درست کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. دوستای عزیزم من بامیه ساده تهدارش رو براتون زدم. حالا میریم برای مرحله سرخ کردنش. دوستان حرارت باید خیلی کم باشه، یک حرارت ملایم. شربتمون هم ولن باشه. وقتی که سرخ شد داخل شربت میندازیم.
5 دقیقه توی شربت هست، بعد جداش میکنیم. دوستای گل من، تا زمانی که بامیه های ما خوب سرخ نشده بهشون قاشق نمیزنیم. کمی که رنگش تغییر کرد شما میتونید اینا رو هم بزنید. ببینید دوستای گلم، بامیه های خوشگلمونو فوق العاده اینا خوشمزه هست. شما نمیتونید اینو با بامیه بازاری مقایسه کنید. طعم و مزه شد. یک کمی که رنگش تغییر کرد سرخ شد، داخل شربت می‌ریزید. چند تا نکته هست دوستان که باید بهتون بگم. اول اینکه بامیه هاتون هیچ زمانی داخل روغن داغ نندازید. و دوم که حتما به مواد بامیه‌تون یک کمی بیکینگ پودر اضافه کنید برای پوک شدن بامیه ها. بامیه های ما سرخ شده، از روغن میگیریم و داخل شربت میریزیم. شربت خوب به خورد بامیه هامون بریم. بامیه ها رو میذاریم توی صافی تا شربت اضافه شون خارج بشه. شربت اضافه شون خارج بشه و برای سرو آمادهشون کنم. و میخوام سرخشون کنم. نتیجهشو در آخر بهتون نشون میدم. دوستای خوبم، این از بامیه‌ای که ما درست کردیم. توی چند مدل این بامیه رو درست کردیم. امیدوارم که این بامیه رو درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. خوشحال میشم که کانال ما رو ساب کنید و لایک کنید تا ویدیوی جدیدمون به دستتون برسه.